به نام خداوند جان و خرد. داستان نخجیران و شیر. مثنوی معنوی دفتر اول. در یک چراگاه سرسبز و خرم که حیوانات شکاری بسیاری در آن میزیستند، شیر قرانی آسایش را از آنان سلب کرده بود. شیر هر روز در پی شکار آنان بود و آن مرغزار باصفا برایشان جهنم شده بود. حیوانات با هم مشورت کردند که چطور میتوان از شر مزاحمت‌های شیر در امان بود. هر کس نظری ابراز کرد تا اینکه تصمیم گرفتند نزد شیر بروند. چند نماینده حضور شیر رسیدند و گفتند: شاها، این حمله تو و گریز ما هم تو را خسته می کند و هم باعث ترس و هراس ما می شود. از این پس تو در پی صید ما نباش و ما هر روز از بین خود یکی را به قید قرعه انتخاب می کنیم و برای غذای تو می فرستیم. با این کار هم تو خسته نمی شوی و هم این چراگاه برای ما محل آسایش و امن می شود. شیر این پیشنهاد را پذیرفت، ولی بین او و نخجیران بحثی طولانی درباره مسئله جبر و اختیار در گرفت و همچنین در این زمینه که کوشش و تلاش برای کسب رزق و روزی لازم است یا اینکه باید به خدا توکل کرد و خود او روزی را به مخلوقات خود میرساند. نخجیران معتقد بودند که موجودات عالم برای رزق و روزی خود باید فقط به خدا توکل کنند و به او ایمان مطلق داشته باشند. نیست کسبی از توکل خوب تر، چیست از تسلیم خود محبوب تر. این جهد و کوششی که شیر برای کسب روزی و صید نخجیران می کند در واقع نوعی کفر و انکار قدرت خداست. بسا کسان کوشش و جد و جهد می کنند که از بلایی بگریزند اما به بلایی سخت‌تر گرفتار می شوند. از مار می گریزند اما در کام اژدها می افتند. بس گریزند از بلا سوی بلا، بس جهند از مار سوی اژدها. در حالی که رساندن روزی دست خداست و به هیچ کوشش و تلاشی به موجودات عالم ارزانی می شود. اما شیر برعکس اعتقاد به کسب و جهد داشت و می گفت: گفت شیر آری ولی رب العباد، نردبانی پیش پای ما نهاد. پای پایه رفت باید سوی بام، هست جبری بودن اینجا طمع خام. شیر گفت: شما درست میگویید. من نیز با عقیده شما موافقم که همه امور در دست خداوند قادر است. اما خداوند به ما دست و پا داده، به ما اندیشه عطا کرده و اینها مانند نردبانی است که پیش پای ما نهاده است. ما باید پله پله این نردبان را بالا رویم. پس اعتقاد کامل به جبر نوعی توقع بیجاست و مثال آورد که پای داری چون کنی خود را تو لنگ، دست داری چون کنی پنهان تو چنگ. خواجه چون بیلی به دست بنده داد، بی زبان معلوم شد او را مراد. دست همچون بیل اشارتهای اوست، آخر اندیشی عبارتهای اوست. این دست و پای ما نشانه است که او ما را برای جد و جهد آفریده. اگر فقط برای توکل بود، وجود این دست و پا چه معنی داشت؟ وقتی کسی به کارگری بیل می دهد، معلوم است که از او کار و جهد می خواهد. شیر دلایل دیگری هم ارائه داد. این بحث جهد و توکل، قضا و قدر و جبر و اختیار بخش عمده‌ای از این داستان را در بر می گیرد. سرانجام نخجیران در مقابل استدلال شیر کوتاه آمدند و قرار گذاشتند که غذای شیر را هر روز خودشان تأمین کنند. پس هر روز از طریق قرعه یکی از حیوانات را نزد شیر می‌فرستادند. قرعه به نام هر یک می‌افتاد، بدون هیچ تأخیری مثل یک یوز پلنگ به سرعت به سوی شیر می‌دوید و خود را به او می‌رساند. این روال چند وقتی ادامه داشت تا اینکه قرعه به نام خرگوش افتاد. اما خرگوش بنای ناسازگاری گذاشت. نافرمانی کرد و گفت: تا کی باید جور و ستم شیر را تحمل کنیم؟ نخجیران از این کار خرگوش به شدت به هراس افتادند، زیرا نقض عهد کردن با شیر می توانست عاقبت ناخوشی برایشان داشته باشد. این بود که به اعتراض به او گفتند: ای ستیزه جو، ما تا کنون صدها همانند تو را فدا کرده ایم. حالا که نوبت توست، سر ناسازگاری و نقض عهد داری،
تا شیر نرنجیده زود خود را به او برسان. خرگوش گفت اگر به من فرصت دهید می توانم شما را از شر او راحت کنم. من خدعه‌ای درباره او به کار خواهم بست و با این ترفند شما و فرزندانتان را از این جبار ظالم نجات خواهم داد. نخجیران هراسان از بدقولی به شیر به خرگوش تاختند و گفتند قوم گفتندش که ای خرگوش دار، خویش را اندازه خرگوش دار. هین چه لاف است این که از تو بهتران در نیاوردند اندر خاطران. تو با این خردی و کوچکی به انجام کاری لاف میزنی که به فکر از تو بزرگتر و هوشمندتر از تو نرسیده. خرگوش فهمید که آنان به خاطر جثه کوچکش موافقت نمی کنند. پس گفت به کوچکی اندامم نگاه نکنید. من حیله‌ای به کار خواهم برد که با آن بزرگتر و نیرومندتر از شیر نیز هلاک خواهد شد. نخجیران پرسیدند نقشه و حیله تو چیست؟ خرگوش گفت رازداری حکم می کند که این را عیان نکنم. فقط شما به من اعتماد کنید. سرانجام بر اثر اصرار خرگوش نخجیران با هراس فراوان موافقت کردند و خرگوش به سوی شیر روان شد. اما عمدن رسیدن را به تأخیر انداخت. این تأخیر 1 ساعتی طول کشید. از آن طرف شیر غضبناک با پنجه‌های خود خاک را می‌کند و می‌غرید و با خود می‌گفت چرا من خام این احمق‌ها شدم؟ چطور اینها با گفتار چرب و نرم خود مرا فریفتند؟ از آن طرف خرگوش هیچ عجله‌ای برای رسیدن نداشت. در راه نقشه خود را بازبینی می‌کرد و همه جوانب کار را می‌سنجید. شیر در آتش خشم می‌سوخت که دید خرگوش از دور دارد می‌آید. شیر اندر آتش و در خشم و شور، دید کان خرگوش می‌آید ز دور. می‌دود بی دهشت و گستاخ او، خشمگین و تند و تیز و ترش رو. خرگوش که ظاهراً خشمگین می‌نمود تند و تیز به سوی شیر می‌نوید. گویی کسی او را تعقیب می‌کند. هنوز به شیر نرسیده بود که فریاد شیر را شنید که می‌گفت چون رسید او بیشتر نزدیک صف، بانگ برزد شیر هان ای ناخلف. من که گاوان را ز هم بدریده ام، من که گوش پیل نر مالیده ام. نیم خرگوشی که باشد کوچنین، امر ما را افکند اندر زمین. تو که خرگوش حقیری هستی، چگونه جرأت کردی از من که گاوان و پیلان نر را از هم دریده ام و گوشمالی داده ام فرمان نبری؟ اما خرگوش که پیشبینی همه چیز را کرده بود ظاهراً هراسان با صدای ناله مانند گفت ای پادشاه، به من ناتوان امان بده. عفو خدایگونه‌ات را شامل حال این ضعیف کن. گفت خرگوش الامان عذریم هست، گر دهد عفو خداوندیت دست. شیر غرید که چه عذری داری؟ آیا نزد پادشاهان این موقع می آیند؟ عذر احمقانه تو بدتر از گناه است. مگر من خرم که می خواهی مرا فریب دهی؟ گفت چه عذر قصور ابلهان، این زمان آیند در پیش شهان. عذرت ای خرگوش از دانش تهیست، من چه خرگوشم که در گوشم نهی. خرگوش دوباره بنای استغاثه و التماس را گذاشت. در نهایت کوچکی گفت ای پادشاه، عذر ستم دیده‌ای مثل من را فقط گوش کن. من میدانم مانند خس و خاشاکی هستم در مقابل دریای وجود تو، اما دریا هم خس و خاشاک را بر روی خود می نهد تا به ساحل برساند. توجه به عرایض من از دریای کرم تو کسر نخواهد کرد. بحر کو آبی به هر جو می دهد، هر خسی را بر سر و رو می نهد. کم نخواهد گشت دریا زین کرم، از کرم دریا نگردد بیش و کم. شیر که به تدریج در دام تملق و چاپلوسی خرگوش گرفتار شده بود، در نهایت کبر و غرور گفت دارم من کرم بر جای خود، جامه هر کس برم بالای خود. من در موقع خود کرم و بخشش بی‌نظیری دارم، اما متناسب با موقعیت هر کس کرم خود را عطا می کنم. خرگوش داستان دروغین خود را آغاز کرد و گفت
از روی لطف به غرایزم توجه بفرمایید. من صبح زود با خرگوشی دیگر به سوی شما می آمدم. این خرگوش را نخجیران برای طعام شما فرستاده بود، اما سر راه ما شیری ظاهر شد و به من و رفیقم حمله کرد. به او گفتم که ما بنده و غلام کوچک شاهنشاه هستیم، ما را رها کن وگرنه گرفتار قهر او خواهی شد. آن شیر با بیشرمی پاسخ داد که شاهنشاه دیگر کیست؟ چطور جرأت می‌کنی پیش من نام هر ناکسی را بیاوری؟ اگر از نزد من فرار کنید هم تو را هم شاهنشاه تو را خواهم درید. گفت شاهنشه که باشد شرم دار، پیش من تو یاد هر ناکس میار. هم تو را و هم شهد را بردرم، گر تو با یارت بگردید از درم. هرچه اصرار کردم که ما را رها کند نپذیرفت. التماس و لابه ما ثمری نبخشید. فقط قبول کرد که رفیقم را نزد خود نگه دارد و مرا برای خبر آوردن به شما شاهنشاه بزرگمان آزاد کرد. خرگوش بعد از اینکه با این بیان غرور شکن حکایت دروغین خود را تعریف کرد، شروع به تعریف از خرگوشی پرداخت که ادعا می‌کرد برای شیر آورده بود و گفت: خرگوشی که برای شما می آوردم از نظر چاقی 3 برابر من بود و گوشت بسیار لطیف و خوبی داشت. یارم از زفتی 3 چندان بود که من، هم به لطف و هم به خوبی هم به تن. حالا پس از تحریک غرور و طمع شیر وقت تهدید رسیده بود. این است که گفت: با آنکه حرف حق تلخ است، به شما عرض می کنم که اگر مستمره روزانه خود را می خواهید با من بیایید و راه را از شیر مزاحم پاک کنید، وگرنه باید از رسیدن مستمره روزانه قطع امید کنید. از وظیفه بعد از این امید بر، حق همی گوید تو را والحق مر. گر وظیفه بایدت ره پاک کن، هین بیا و دفع آن بی باک کن. شیر که غرورش شکسته شده بود و خطر قطع روزی خود را نیز احساس می کرد، کاملا در دام خرگوش مکار افتاد و گفت بسم الله بیا تا او کجاست، پیش در شو تا همی گویی تو راست. تا سزای او و 100 چون او دهم، ور دروغ است این سزای تو دهم. آنگاه خرگوش به پیش افتاد و شیر در پس او به سوی شیر موهوم روان شد. خرگوش او را به طرف چاهی می برد که از پیش نشان کرده بود. هنگامی که به چاه رسیدند، شیر دید که خرگوش ایستاده و جلوتر نمی آید. پرسید: چرا پا پس کشیده ای و ایستاده ای؟ خرگوش با ترس و لرز پاسخ داد: هراس از آن شیر پاهایم را از حرکت باز داشته. رنگ و رویم را مگر نمی بینی که مانند زرد شده و خبر از حال درونی من می دهد؟ رنگ رویم را نمی بینی چو زندرون خود می دهد رنگم خبر؟ شیر قرید و گفت: به جای این همه وراجی علت این هراس را بگو تا ببینم چرا این همه ترسیده ای؟ خرگوش چاه را نشان داد و گفت: آن شیر در این چاه ساکن است، اما من جرأت نزدیک شدن به چاه را ندارم. اگر مرا در آغوش خود بگیری احساس ایمنی خواهم کرد و از آنجا او را نشانت خواهم داد. شیر او را بغل کرد و به درون چاه نگریست. آب چاه که بسیار زلال و مانند آینه بود، عکس آنها را نشان داد. شیر در چاه دید که شیری خرگوش فربه‌ای را در آغوش خود گرفته است. بر او تردیدی نماند که گفتار خرگوش راست است. پس او را به زمین گذاشت و برای کشتن شیر خیالی خود را به درون چاه انداخت. شیر عکس خویش دید از آب تفت، شکل شیری در برش خرگوش زفت. چون که خصم خویش را در آب دید، مر را بگذاشت اندر چه جهید. وقتی خرگوش از کشته شدن شیر مطمئن شد، نفسی به راحتی کشید. دست زنان و پای کوبان به سوی نخجیران دوید تا این خبر مسرت بخش را به آنان بدهد. چون که خرگوش از رهایی شاد گشت، سوی نخجیران دوان شد تا به دشت. شیر را چون دید در چه کشته زار، چرخ میزد شادمان تا مرغزار. دست میزد چون رهید از دست مرگ، سبز و رقصان در هوا
چون شاخ برگ. وقتی به آنان رسید شادمانه فریاد زد: مژده مژده ای گروه عیش ساز، کان سگ دوزخ به دوزخ رفت باز. مژده مژده کان عدو جانها، کند قهر خالقش دندانها. آنکه از پنجه بسی سرها بکوفت، همچو خس جارو به مرگش هم بروفت. حیوانات شکاری که از مدتها پیش گرفتار پنجه شیر بودند، اینک شاد و خندان و ذوق کنان او را مانند شمعی در میان گرفتند و ستایش کردند. حلقه کردند او چو شمعی در میان، سجده کردندش همه صحراییان. تو فرشته آسمانی یا پری، نی تو عزراییل شیران نری. هرچه هستی جان ما قربان توست، دست بردی دست و بازویت درست. راند حق این آب را در جوی تو، آفرین بر دست و بر بازوی تو. و از او خواستند این ماجرای رهایی بخش را تعریف کند. خرگوش گفت: اولا بدون عنایت‌های پروردگار انجام این کار بزرگ ممکن نبود. قوتم بخشید و دل را نور داد، نور دل مر دست و پا را زور داد. و دوم این که ای شهان کشتیم ما خصم برون، ماند خصمی زو بتر در اندرون. کشتن این کار عقل و هوش نیست، شیر باطن سخره خرگوش نیست. دوزخ است این نفس و دوزخ اژدهاست، کو به دریاها نگردد کم و کاست. 7 دریا را در آشامد هنوز، کم نگردد سوزش آن خلق سوز. عالمی را لقمه کرد و در کشید، معده‌اش نعره زنان هل من مزید. اکنون که دشمن بیرون از خود را کشتیم، دشمن و خصمی قدرتمندتر در درون داریم که باید با او به جنگ بی امان و مداوم بپردازیم. این دشمن نفس اماره ماست. کشتن آن با عقل و هوش ممکن نمی شود. او اژدهایی دوزخی است، وجودی که همواره تشنه قدرت است، تشنه شهوت است، تشنه لذت است. آب 7 دریا هم این آتش شیطانی او را فرو نمی نشاند. هرچه به او رسد ناراضی است، هرچه بخورد باز گرسنه است. تمام دنیا را در زیر قدرت خود دارد و باز می گوید هل من مزید. جنگ نهایی ما با اوست. این یک جنگ ساده نیست، یک جهاد است. این است که گفته شده جنگ با نفس جهاد اکبر است، عظیمترین جهاد. شیر را خرگوش در زندان نشاند، ننگ شیری کوز خرگوشی بماند. ای تو شیری در تک این چاه فرد، نفس چون خرگوش خونت ریخت و خورد. نفس خرگوشت به صحرا در چرا، تو به قعر این چه چون و چرا. شرح و تفسیر. مولوی این داستان را بلافاصله پس از داستان پادشاه مومنسوز می آورد. همانطور که گفته شده بحث در آن داستان بر سر این بود که همه اجزای عالم از جمله انسان تحت اراده مطلق خداوند هستند. مشیت الهی به هر کاری که قرار بگیرد آن کار انجام خواهد پذیرفت، حتی اگر خلاف قانون علمی منسجم و پایدار باشد. بدین لحاظ است که در داستان پادشاه مومنسوز آتش که ذاتش سوزاندن است، کودکی را که پادشاه ظالم به درون آن انداخته بود نسوزانید، به طوری که شاه خشمگین شد و بر آتش نهیب زد که چون نمی سوزی چه شد خاصیتت، یا ز بخت ما دگر شد نیتت. هرگز ای آتش تو صابر نیستی، چون نسوزی چیست قادر نیستی. و آتش نیز پاسخ داد که من به امر خدا برای این کودک و حضرت ابراهیم گلستان شدم. نه فقط من بلکه همه اجزای عالم فرمانبردار خدا هستند. باد و خاک و آب و آتش بنده اند، با من و تو مرده با حق زنده اند. پس بنا به این گفتار مولانا در جهان جبر مطلق حکم فرما. در ادامه آن داستان مولوی دلایل کلام خود را بیان می کند.
اما به نظر می رسد مولوی اینجا نگران می شود که شاید بیان این جبر مطلق خواننده‌اش را به گمراهی بکشاند و گمان کند که او اعتقاد کامل به نظریه جبرگرایی اشعریان دارد. اگر چنین باشد، اگر همه امور به اراده خداست، پس گناه چه معنی دارد؟ پس پیامبران چرا آمدند؟ پس چرا کتاب‌های آسمانی بر انسانی که اختیاری در اعمال خود ندارد نازل شده است؟ پس چرا ما را از انجام کاری منع و برعکس به انجام کار دیگری تشویق کردند؟ آیا همین دستورات دینی خود نشانه‌ای از داشتن اختیار انسان نیست؟ بدین لحاظ است که مولوی بلافاصله پس از آن حکایت این داستان نخجیران را بیان می کند و در قالب آن به این پرسش پاسخ می دهد که جبر یا اختیار در عالم به ویژه در انسان تا چه حد می تواند با واقعیت همراه باشد. در این داستان نخجیران و از جمله خرگوش نماد نفس است که آزادی انسان را با ترفندهای ویژه خود از او میگیرد و سرانجام به چاه تاریکی و سقوط سرنگونش میکند. شیر نماد انسان است، همان وجودی که در زمین اشرف مخلوقات است و مانند شاه بر دیگر موجودات زمین حکومت میکند. اما این وجود والا که اگر گرفتار وسواس نفس خود نشود، همواره آزاد و مختار خواهد ماند، از همان آغاز داستان با پذیرش شرط نخجیران یعنی نفس خود را محدود می کند و جبر مشروط را می پذیرد. جز وظیفه در پی صیدی میا، تا نگردد تلخ بر ما این گیا. گفت آری گر وفا بینم نه مکر، مکرها بس دیدم از زید و بکر. گفتن همین آری آغازگر گرفتاری انسان است. شیر در مقابل این محدود کردن مشروط آزادی خود چه کسب می کند؟ تنپروری. درست با معنی ظاهری همین کلمه، یعنی تن و جسم را پرورش دادن و از روان و روح غافل ماندن. نفس انسان نیز همین را می خواهد. او از همین خرده عقب نشینی ها استفاده می کند و از همین گرایش های جزئی انسان به تنپروری می رسد. به همین روی شیر که نماد انسان است به تدریج اسیر خدعه و ترفند نفس یعنی خرگوش می شود و در آخر به چاه می افتد و می میرد. اما آیا سرنگونی به چاه گمراهی انسان یک امر تکوینی بود؟ یعنی آیا انسان مجبور به گول خوردن نفس است؟ تردیدی نیست که پاسخ مولوی منفی است. اگر شیر از بازی‌های خرگوش آگاه بود، هرگز گرفتار او نمی‌شد. اگر آگاه بود که خرگوش او را برای کشتن به چاه می‌کشاند، هرگز با او همراهی نمی‌کرد. اما شیر رفت. انگیزه اغفال او چه بود؟ از یک طرف غرایز جسمی که غریزه خوردن نماد آن در این داستان است و از سوی دیگر آن تمایل تسکین ناپذیر و ویرانگر بسیاری از انسانها یعنی خودبینش بینی و منیت. مولوی همین را می‌خواهد بگوید که هر کس در این عالم اسیر این تمایلات ویرانگر درون خود شد، سرانجامش سرنگونی در چاه مذلت و گمراهی و ضلالت است. آیا این نتیجه در رویدادهای تاریخی برای ما آشنا نیست؟ آیا قدرت نمایانی را ندیده این که اسیر همین منیت شدند و گول خوردند و به چاه سقوط افتادند؟ مولوی در آخر داستان به این موضوع انگشت تأکید می‌گذارد که البته کشتن نفس کار هر کس نیست، کاری است بسیار دشوار و از زبان خرگوش می‌گوید سهل شیری دان که صفها بشکند، شیر آن باشد که خود را بشکند. کار انسان شیر صفت قدرتمند که در جنگ صفهای دشمن را می شکافت و می شکند به مراتب آسانتر و دست یافتنی تر است از آن کس که نفس سرکش خود را در نبردی سهمگین کشته و شهریار وجود خود شده است. زیرا جنگ‌های متداول جهان ناشی از ارضای نفس جنگجوست و نفس انگیزه‌های لازم را در او پدید می‌آورد.
اما جنگ با نفس اماره نیاز به قدرتی الهی دارد و فقط کسانی در این جنگ توفیق یافتند که از قوت حضرت حق برخوردار بودند. قوت از حق خواهم و توفیق و لاف، تا به سوزن برکنم این کوه قاف. مولوی با بیان این مطلب پلی میزند به داستانی دیگر، داستان سفیر روم و خلیفه دوم. آن کسی را کش چنین شاهی کشد، سوی بخت و بهترین جاهی کشد.